حضرت عمر خیزرانی داشت رضی الله عنه، روز دیگران رو تنبیه میکرد اگر کسی خلافی میکرد، اما شب که میشد وقتی به خلوت خودش میرفت که بخوابه، این لنگش رو بالا میکشید تا ساق پاکش تا زانوش، لنگی که پوشیده بود بالا میکشید. وقتی در خلوت خودش به بستر میرفت بالا میکشید تا زانوش. خیزرانی که به روز خلافکارا رو تنبیه میکرد میزد به ساق پای خودش: ای عمر حساب پس بده، امروز از صبح تا غروب تا شب چه کار کردید؟ و حضرت عمر رضی الله عنه میگه که اگر روز قیامت صدا بزنن در دشت محشر که همه خلائق بهشتی هن مگر یک نفر عمر، فکر میکنه اون یک نفر عمره. از خودش راضی نبود. ما 4 رکعت نماز میخونیم، مردم رو همه جهنمی میدونیم، خدا اونو نمیبخشه، خدا اونو فلان میکنه، اینو فلان، اون اینطوره. غرور با عبادت خیلی بده. معصیت با ندامت خیلی بهتر از غرور با عبادته. انسانی که عبادت و بندگی خدا میکنه باید متواضع باشه، نگاه خوبی به بندگان خدا داشته باشه، به بندگان خدا فرصت بده همونطور خدا به خودش فرصت داده. بعضی از روزه‌دارا با روزشون، با نمازشون کمک به دیگران میکنن، خودشون هیچ سودی از روزشون نمیبرن. طرف بدهکار داره روزه میگیره، پولم داره، مغازش هم فعاله، بدهیش نمیده، قرضش نمیده، این روزش مال خودش نیست، فقط گشنگیش مال خودشه، اما ثوابش به اون بده طلبکارش میدن. طرف روزه هست غیبت داره میکنه، این ثواب نماز و روزش مال خودش نیست، فقط خم و راست شدن و تشنگی و گرسنگی مال خودشه، اما ثوابش میدن به اون کسی که غیبتش کرده. سبحان الله. میگه من 30 تا روزه گرفتم، روز قیامت میگه تو مفلسید، من اینقدر نماز میخونم تو فقیرید، مفلسید، همش غیبت میکردید، حق و ناس به گردنت بود. ارزیابی، حساب و کتاب. ابوبکر صدیق رضی الله عنه که ایمانش سنگین‌تر از ایمان امت بود، میگه اگه روز قیامت یه پام تو بهشت باشه، پای دومم خارج از بهشت، ما امن تو مکر الله، بازم امان در امان نیستم از خداوند تا اینکه هر 2 تا پام بذارم تو بهشت. و بالاتر از همه رسول الله صلی الله علیه و سلم دیگه هیچ کسی با عملش به بهشت داخل نمیشه مگر اینکه رحم خدا شامل حالش بشه. گفتن حتی تو یا رسول الله؟ گفتن حتی من، اگر خدا به من رحم نکنه. تواضع رو ببینید، فروتنی رو ببینید. هر چه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی، کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. از مکافات عمل غافل نشو، گندم از گندم بروید جو ز جو. ممنون از حوصلتون، از ادبتون، حسن استماعتون، تواضع و فروتنیتون. به خاطر خدا نشستید، تو خانه خداست، شما همتون مهمان صاحب خانه هستید، همتون مهمان اونید. پاداش همه شما با خودشه. من از همه شما تشکر میکنم، همتون رو به خاطر خدا دوست دارم، همتون برای من عزیزید، قوت قلب هستید. ما هر چی داریم اول از لطف خداست و دوم از دعای خیر شماست. برای من فرقی نمیکنه خویشاوندم باشه، بندری باشه، هم استانی و هم کشوری باشه، یا برادر بلوچ و کرد و شیعه و سنی باشه، فرقی نمیکنه، یا برادر مهاجر و تاجیک هم باشه، یا از هر کشوری دیگه. چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هی هموطن که سارا جهان همارا. علامه اقبال لاهوری میگه چین و عرب مال منن، هندوستان مال منه، مسلمان هر کجا باشه هموطن منه، سارا جهان همارا. کل جهان و مردم جهان همه مال خودمن، همه متعلق به منن، همه رو از خودش میدونه. و خداوند میفرماید انما المؤمنون اخوه،
مسلمانا و مؤمنا با هم برادر و خواهرن. حکیم عرب میگه رب اخ لک لم تلد امک. خیلی وقتا برادر و خواهری برای تو پیدا میشه که زایده مادرت نیست، از مادرت به دنیا نیامده ولی برادر و خواهرته. این برادر و خواهر ایمانیه. قدر این دوستی به خاطر خدا و اخوت برادری رو بدونی. التماس دعای خیر از همتون دارم. از محضر علما و شیوخم عذرخواهی میکنم، از اطاله کلامم عذرخواهی میکنم. از خداوند میخواهیم که همه ما و شما را عاقبت به خیر بکنه. کتاب‌های خوبی اگر دیدید بخونید عزیزم. این کتاب خیلی کوچیکیه، چگونه به خدا نزدیک بشویم، دعا، توبه، رمضان. خیلی چیزهای مفیدی داره. اون کتاب از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب هم بخونید، خیلی تحول در شما ایجاد میکنه. در من که خیلی تحول ایجاد کرد. بالاخره ما مدیون محبت‌های شما هستیم. ما رو در دعای خیرتون فراموش نکنید. همینجور که نشستی نگاه تو صورت هم بکنید، دست هم رو درست بفشارید، یه لبخند هم بزنید، هم دیگه رو حلال بکنید. همینجور که نشستی دست بچهای کوچک اول بگیرید، یه لبخند همراه با لبخند. سفیدی دندان جز عورت نیست، یعنی لبخند بزنید که سفیدی دندانتون هم پیدا بشه. دست بچه‌ها گرفتید، بچهای کوچک، آفرین. هم دیگه رو حلال بکنید.